وقت بخیر. ما در جلسه قبلی کامپوننت اول یا عنصر اول که دیزاین ترک بود 4093 البته عناصر 4093 دیزاین ترک مومنت ها و قوای پرشش محاسبه کردیم با استفاده از اینفلوئنس لاین دیاگرام که آیل دی برای شیر بود تشریح شد و شیر فورس پیدا شد. شیر فورس عمومی مجموعی مساوی به 220.4 کیلونیوتن شد و همچنان بندینگ مومنت هم یا مومنت انحنایی هم پیدا شد. مجموعاً شد 298.7 کیلونیوتن ضرب در متر. حالا عنصر دومی H93 را میخوانیم. یعنی ما وقتی که پل دیزاین میکنیم باید به تک تکی عناصر پل دیزاین شوه، مومنت پیدا شوه، شیر فورس پیدا شوه و ببینیم که کدام قیمت اعظمی است، یعنی مکسیمم است و از اون مکسیمم برای دریافت قطر زیرخواه و ضخامت سلب استفاده میکنیم. در کامپوننت دومی تندم لودینگ است که قبلا من دیاگرامش برای شما نشان دادم که به شکلی جوره است. هر اکسل تندم 110 کیلونیوتن وزنش است. فاصله بین دو اکسل هم 1.2 متر است. حال فعلا ما شیر فورس پیدا میکنیم نظر به تندم، قسمی که قبلا هم برای شما تشریح کردم. برای دریافت شیر فورس ما اول باید ریاکشن دیاگرام پیدا بکنیم. بعد از دریافت ریاکشن دیاگرام ما تندم بالای ریاکشن دیاگرام یا شیر فورس دیاگرام میمانیم و شیر فورس عمومی را پیدا میکنیم. حال ای اسپن بریج ماست که البته این اسپن افکتیو اسپن است، یعنی کلیر اسپن نیست. اگر در همیشه شما در همچه آلات که برمیخورین هدف از اسپن افکتیو اسپن است. ما یک انجام N آمیدیم، انجام دیگر B. برای دریافتی مکسیمم شیر ما یک یونیت لود یا یک واحد باره در یک سپورت ها اپلای میکنیم و شیر دیاگرام رسم میکنیم. حالا شما میتوانید به انجام A اپلای کنید یا انجام B. اینجا به انجام B اپلای شده. وقتی که به انجام B اپلای کنیم یک قسمت بالای سپورت B یک واحد است و تاثیر ای یونیت لود یا یک واحد بار بالای انجام A صفر است. اگر شما این رسم کنین این حالت برای خود میگیره، یک مثلث است. و همچنان شما میتونین بالای انجام A هم اپلای کنین. اگر بالای انجام A اپلای کنین این قسم دیاگرام میشه، یعنی انجام B صفر میشه، انجام A یک واحد میشه. اما برای شیری مجموعی تغییرات هیچ نمیاد. شما اگر اینجا اپلای کنین این معکوس میشه. حالا ما 110 کیلونیوتن که اینجاست یا اینجاست دی انجام قرار میگیره. 110 کیلونیوتن یکی اینجا میشه، یکی هم احتمالاً اینجا. بنابراین در قیمت مجموعی کدام تغییراتی نمیاد. خب ما شیر دیاگرام پیدا کردیم، رسم کردیم که این است. حالا میخوایم تندم لودینگ به شکل یک جوره است بالای شیر دیاگرام بمون. خب من اینجا شیر دیاگرام دوباره رسم کردم. شیر دیاگرام است و تندم لودینگ بالای شیر دیاگرام قرار دادم، طوری که یک اکسل آخری بالای سپورت بی است و اکسل دومی در فاصله 1.2 متر از اکسل اولی قرار دارد، چون فاصله بین دو اکسل همیشه فیکس است. قسمت تندم که 1.2 متر است. البته شما با کودهای دیگر احتمالاً این فاصله تغییر میکنه و این وزنها هم تغییر میکنه. اگر شما IRC رو ببینید یا کد هندی او 1.1 است فکر کنم. اگر کودهای افغانستان رو ببینید اخیراً وزارت محترم فواید عامه یک کد ساخته قسمت بلند توناژ ها مترایی که بلند توناژ هستند. اونجا فاصله بین دو اکسل در تندم از 1.8 تا 2.3 متر است، یعنی میتونه در می رنج تغییر کنه.
ما چون اینجا از سیستم H2 استفاده میکنیم، تندمی H2 که HL93 است استفاده میکنیم. خب ما وقتی که بارها را بالای شیر دیاگرام قرار دادیم، فقط کاری که میکنیم اردینتی بارها را پیدا میکنیم، اردینت ضربی خودی لود میکنیم و شیر عمومی پیدا میشه. خود انجام B که سپورت B، خب ما یک واحد داریم، نیاز نیست یه اردینت دوباره دریافت کنیم. اما اردینت اکسل دومی که به فاصله 1.2 متر قرار داره ای باید پیدا شد. ما وقتی که از 8.45 که طول عمومی است 1.2 رو تفریق کنیم، یک قسمت میمونه 7.25. البته چون وقتی شما با دیاگرام میبینید این فاصله با این فاصله چندان تفاوت نداره، این به خاطری است که این دراینگ به اسکیل نشده. اگر به اسکیل رسم میشد حتما اینجا بود. بنابراین با دیدن همچون حالت شما فرض نکنید که قسمت با قسمت تقریبا مساوی است، که مساوی اصلا نیست. 1.2 متر است یا 7.25. 7.25 از کجا شد؟ از 8.45 که 1.2 تفریق کنیم 7.25 میمونه. خب ما اول بعد سلوک پیدا کنیم. سلوک مساوی میشه به 1 بر این واحد طول ارتفاعی ای اردینت 1 است، 1 تقسیمی طول مجموعی میکنیم که 8.45. یا بسیار ساده تانجانت تیتا مساوی میشه به ضلع مقابل تقسیمی ضلع مجاور. چون اینجا تیتا خیلی کوچک است، ما از تانجانت چی میکنیم؟ صرف نظر میکنیم. خب زاویه تقریبا 0 چند میشه، یا شاید هم کوچک شوه. بنابراین در مثلثات هم شما خواندین. حالا این اردینتی که پیدا کنیم، وای مساوی میشه به تیتا ضربی این فاصله، یعنی یک بر 8.45 ضربی 7.25 میشه که ارتفاع ای اردینت میشه. خب این قسمتی این شکل ما که ارتفاعش یک است، یک ضربی خود بار میشه که بار 110 کیلومتر است، اردینت ما یک واحد است، جمع ای اردینت که وای است 1 بر 8 ضربی 7.25 ارتفاع اردینت است ضربی این لودی که 110 کیلومتر است. بنابراین 110 ضرب 1 جمع 1 بر 8 1 بر 8.45 ضرب 7 8.25 ضرب 110 که در مجموع میشه 209.7 کیلو نیوتن. خب ما در این مرحله چیکار کردیم؟ شیر فورس نظر به تندم که یکی از عناصر HL93 بود پیدا کردیم. شیر فورس عمومی. شیر فورس پیدا شد، ما حالا میخوایم مومنت پیدا کنیم. دریافت مومنت نظر به لود تندم یا بار تندم، بروش ALD. اینجا همه ALD است، اینفلوئنس تایم دیاگرام. خب باز من هم دیاگرام دوباره رسم کردم که از اکسل لود است، وزنه اکسل لود 110 کیلومتر و 110 کیلومتر، فاصله بینشان هم 1.2. خب باز ما طولی یا اسپن یا افکتیو اسپن بریج ما رسم میکنیم. انجام A، انجام B، یونت لود یا یک واحد لود اپلای کردم در وسط. شما میتونین، چون اینجا ریاکشن آر و آر بی ننوشتم یا ای که مومنت که در وسط گرفتم پروسیجرش ننوشتم، چون قبلا هم اگر فکرتون باشه در H90 ترک ما ایره محاسبه کردیم مفصل تر، چون اینجا فرق ندارن، در یونت لود فرق ندارن اما در بارها باز فرق دارن. یا شما هم میتونین چون استرکچر خوندین چیزا براتون ساده است، اگر ساده هم نیست شما باید یاد بگیرید. خب ارتفاع اردینت شده 2.11. حال برای دریافت مومنت تندم را بالای دیاگرام یعنی بین مومنت دیاگرام میمانیم یا قرار میده. این مومنت دیاگرام ماست، ارتفاعی 2.11 ارتفاع اردینت ماست که مکسیمم است. حال ما تندم طوری قرار دادیم که از وسط یعنی 1.2 تقسیم
2 کردیم که میشه 600 میلیمتر یا 0.6 متر. از 0.6 متر در این طرف یک اکسل رو ماندیم، از 0.6 متر در این طرف اکسل دو میره. از اینجا هم نوشتم 0.6 و 0.6. حالا کار ما اینجا چی است؟ پیدا کردن ارتفاعی های اردنت y1 و پیدا کردن اردنتی دومی که y2 است. چون اینجا من فاصله مساوی از وسط قرار دادم دو اکسله، بنابراین اگر ما یک رو پیدا کنیم یکی دیگه هم اتوماتیک مساوی به اولی میباشه. و اگر در صورت اینا رو شما اگر فرق بیارین، یعنی مرحله دوم طور قرار بدین که W1 اینجا باشه، W2 چه اکسل دومی اینجا باشه، بنابراین شما باید تنها پیدا کنید. یا طور قرار بدین که یکی اینجاست، یکی دیگه اینجاست، و یکی اینجاست، یکی دیگه اینجاست، باید اونجا باز تنها پیدا کنید. اینجا چون متناظر است ما یک رو پیدا میکنیم و این اتوماتیک مساوی به اردنتی دومی میشه. خب y1 مساوی به y2 مساوی میشه به 2.11 تقسیم 4.225 ضربی 3.625 که مساوی به 1.81 میشه. این از کجا شد؟ این قیمت خود قیمت تیتا است، یعنی تیتا مساوی میشه به ضلع مقابل تقسیم ضلع مجاور. صحیح است؟ ضلع مجاور که وسط از وسط y پلاس 4.225 و ارتفاع هم ارتفاعی اردنت است، میشه تانجانت تیتا که تیتا هم کوچک به دست میاد، بنابراین ما از تانجانت صرف نظر میکنیم ضرب در y1 یعنی ارتفاع، ضرب در y1 نخیر، ضرب در ای طول. از 4.225 که 0.6 کم کنیم 3.625 باقی میمونه. بنابراین y1 مساوی میشه به تیتا یا سلوب ضرب در ارتفاع 3.625 است. بعد از انجام عملیه ضرب تقسیم ارتفاع y1 یا اردنت y1 و y2 مساوی میشه به 1.81. خب این پیدا شد و حالا کار ما ساده شد. بندینگ مومنت مساوی میشه به این وزن یا بار ضرب اردنتش 1.81 است. جمعی اکسل دومی بار اکسل دومی ضرب در 1.81. خب بعد از انجام عملیه ضرب و جمع بندینگ مومنت مجموعی مساوی میشه به 398.2 کیلونیوتن ضرب در متر. خب یک چیز باید خاطر نشان بسازم که بندینگ مومنتی که ما اینجا دریافت کردیم الزاما مکسیمم بندینگ مومنت یا بندینگ مومنتی عظمی نیست. چرا؟ به خاطر اینجا یک تریال یا یک مرحله را در نظر گرفتم. ما یا برای دیزاین های حقیقی ما چندین تریال استفاده میکنیم. یک بار مومنت احتمالاً یک اکسل اینجا قرار میتونیم، یک اکسل این طرف در بندینگ مومنت بر محاسبه میکنیم، ببینیم چند میشه، با این مقایسه میکنیم. یک بار دیگه احتمالاً یک اینجا قرار میتونیم، یک کمی طرف در باز هم محاسبه میکنیم. هر کدامش که ما ماکسیمم بندینگ مومنت دریافت کردیم از همون استفاده میکنیم. بنابراین این بندینگ مومنتی که من به دست آوردم این الزاما بندینگ مومنتی ماکسیمم شاید نباشه. خب قسمی که قبلا من در جلسه قبلی برای شما گفتم که اگر در صورتی از ابسولوت ماکسیمم بندینگ مومنت شما استفاده میکنین او را کوتاه‌تر میسازه و ساده تر هم است. شما با یک مرحله میتونین ماکسیمم بندینگ مومنت دریافت کنید. چون روش ساده است، شما فقط یک resultant فورس پیدا میکنین، او را resultant فورس با نیارست اکسل فاصله ایشه نصف میکنین، او نصف میارین در وسط میمانین، اینجا بندینگ مومنت پیدا میکنین و اون مومنت که هسته مکسیمم است. اینجا هم فرضاً 1.2 فاصله بین دو اکسل است. resultant فورس ازی فیکس در وسط قرار میگیره، بنابراین ازی وسط ازی تا نیارست فیل که میشه 0.6 متر. این را اگر نصف کنین یعنی 0.3 این طرف 0.3 این طرف، این 0.3 را بیارین امی وزن طور قرار بدین که 0.3 در مرکزی بیم قرار بگیره. بنابراین اگر به این صورت شما بندینگ مومنت پیدا کنین، بندینگ مومنت عظمی است و او در یک مرحله شما بندینگ مومنت پیدا میکنین، کارتون ساده میشه.
از همون خاطر اگر میخواین که کار ساده تر داشته باشین شما میتونید به ابسولوت ماکسیمم بین مومنت استفاده کنید و اگر یاد ندارید برید بخونید و در آینده ازش استفاده کنید. خب کامپوننت دومی هم خلاص شد. ما کامپوننت اول یا عنصر اول دیزاین ترک بود که ددلود شیر فورس و بند مومنتش رو پیدا کردیم. کامپوننت دوم تندم لود بود، ما هم شیر فورس و بند مومنتش رو پیدا کردیم. کامپوننت سوم اچلان تری ترک لین لود است. لین لود چی است؟ این وزن بارهای موتورهای خرد است. ما پلها رو عموما در موتورهای کلان دیزاین میکنیم، موتورهایی که توناژ بلند داره. بنان و عموما پلها برای موتورهای خرد دیزاین نمیشه. اما کودها چون متفاوت است، اگر شما کد هندی استفاده کنین اونا برای لین لود یا برای موتورهای خرد اصلا باری ندارن، فقط موتورهای کلان میمونن. و H2 اینجا خصوصا در H2 لارفتی اینا لین لود هم استفاده میکنن، یعنی بارهای موتورهای خرد. این قیمت لین لود چند است؟ ما قبلا هم برش ما گفتیم که 9.3 کیلومتر در متر است. با نظر به کد H2 لین لود برای پل ها 9.3 کیلومتر در متر در نظر گرفته می شود. بنابراین مومنت و قوه پرشی ناشی از این بارها را بسیار به سادگی میتونیم دریافت کنیم. چطور؟ شما بار منتشره را the full span، یعنی the full effective span است، بار منتشره 9.3 کیلومتر در متر از انجام تا انجام B چی میکنین؟ قرار میدین. وقتی ایره قرار دادین بند مومنت و شیر فورس پیدا میکنین و برای دیزاین پل استفاده میکنین. خب ما اگر بخوایم بند مومنت و شیر فورسی همچو حالت ها رو پیدا بکنیم، اول ما باید ریاکشن آر ای و آر بی رو پیدا کنیم. ریاکشن آر ای و آر بی رو چه قسم پیدا میکنیم؟ فرضاً ما اینجا مومنت در انجام ای گرفتم که مساوی به صفر است، یعنی اکویلیبریوم مومنت مساوی به صفر قرار دادم. در حالت اکویلیبریوم باید در هر انجام مومنت مساوی به صفر باشه. خب ما اگر اینجا در انجام ای مومنت بگیریم، آر بی را ضرب بازویش میکنیم که بازوی آر بی چند است؟ 8.45. یعنی آر بی ضرب در 8.45 این مومنتی که اپوارد ایجاد میشه، این باید در حالت اکویلیبریوم حالت تعادل این باید مساوی به مومنتی که از بالا ایجاد میشه در دور محور یا نقطه ا. خب آر بی ضرب در 8.45 این باید مساوی باشه به مومنتی که داونورد عمل میکنه، یعنی این تو کپل که تشکیل میده. خب مومنت اگر ما محاسبه کنیم 9.3 ضرب 8.45 که خود لود میشه ضرب در 8.45 تقسیم 2، یعنی طول وای تقسیم 2 یعنی وسط. صحیح است؟ یا ای که این به شکل ساده تر 9.3 ضرب 8.45 این تبدیل میشه به پوینت لود که وسط عمل میکنه. حالا اگر دست ما اینجا پوینت لود داشته باشیم، اینی هم میشه که وسط هم نصف طول وایه است، بازوش است، ضرب کنیم یک مومنت ایجاد میشه که 8.45 تقسیم 2 است. خب آر بی ضرب در 8.45 خودش مساوی میشه یا به حالت اکویلیبریوم 9.3 ضرب در 8.45 ضرب در 8.45 تقسیم 2. بعد از انجام عملیه ضرب و تقسیم 8.45 آر بی مساوی به 332 میشه. حال برای دریافت آر بی اطراف یا دو طرف تقسیمی 8.45 میکنه. خب دو طرف تقسیم 8.45 کردیم و آر بی رو دریافتیم. 332 تقسیم 8.45 میشه 39.29 کیلونیوتن. خب آر بی پیدا شد. حال آر ای رو پیدا میکنیم. البته این آر ای است، اشتباها آر بی نوشته شده، آر ای است. آر ای مثلا میشه مجموعی لودها، لود که 9.3 ضربی
مجموع طول اسپان میشه 8.45 است، منفی آر بی که ما دریافت کردیم. آر ای مساوی به 39.29. یعنی هر دو ریاکشن مساوی میشه چون متناظر بارگذاری شده است. خب اینجا ریاکشن مساوی به چی است؟ شیر فورس است، یعنی شیر مساوی به ریاکشن است که حد عظمی است. ما دایرکت شیر مساوی به ریاکشن قرار میدیم که 39.29 است. بعد از دریافت شیر فورس ما بندینگ مومنت دیاگرام رسم میکنیم و قیمتش دریافت میکنیم. چون اینجا سیمپلی سپورتید است و بارم منتشره است، فرمول بسیار ساده است. W المربع تقسیم 8. ما W الافکتیو است اینجا مربع تقسیم 8 است، 9.3 وزن است، یم افکتیو اسپن است تقسیم 8 که بکنیم ساده 83 کیلومتر در متر مومنتی لین لود میشه. حال اگر رسم کنیم بین مومنت دیاگرام قسمی یک چیز است، پارابولیک است. خب ما هر سه کامپوننت پیدا کردیم، یعنی مومنت و قوای برشی که از هر سه کامپوننت ایجاد میشد پیدا شد. کامپوننت اول دیزاین ترک بود، کامپوننت دوم تندم بود و کامپوننت سوم هم لین لود. خب در پول ها یک چیز دیگری هم هست، یعنی برای داینامیک الاوینس یا امپکت فاکتور است یا امپکت لود میگیم. این چی است؟ ما وقتی موتورها با یک سرعت از پل میگذرن بنابراین اینا یک داینامیک یک امپکت هم یک امپکت لود هم بالای پل ایجاد میکنه، یعنی بر علاوه وزن خودشون که مومنت ایجاد میکنه یا شیر ایجاد میکنه یک مقدار معینی از سرعتی که دارن میگذرن هم یک امپکت یا بار اضافی بالای پل وارد میکنه. بنابراین ما باید امو باری که از امپکت ایجاد میشه یا مومنت یا شیری که ایجاد میشه او را دریافت کنیم. حال کدها مختلف است برای دریافت که چقدر چند فیصد بگیریم، اما H2 اینجا 33% در نظر میگیره، یعنی مومنتی که ما پیدا میکنیم از وزنش یا شیری که پیدا میکنیم این 33%ش بگیریم، یعنی مقدار 33% یعنی مومنت و شیر از اثر سرعت یا امپکتی ماشین ایجاد میشه. خب برای دریافتی همچون مومنت و شیر فورس ما میتونیم سادگی از مومنت های قبلی که دریافت کردیم اینجا دریافت کنیم. بسیار ساده است. مومنت اول مومنت پیدا میکنیم بعد شیر. برای دیزاین ترک وقتی که چی ما نوعی موتور ما دیزاین ترک است، خب ما مومنتی لایو لود ترک داشتیم فقط 33%ش میگیریم و این میشه چی؟ امپکت لود یا داینامیک الاونس. خب ما داشتیم خب این لایو لود نظر به امپکت این میشه بس 33% این لایو لود که از وزن دیزاین ترک بود. خب اینجا 0.33 یعنی 33% است، 33% است. تقسیم 100 کنیم 0.33 میشه. 0.33 ضرب در ایمی لایو لود. این از کجا شده؟ این از ما قبلا پیدا کردیم 298 مومنتی دیزاین ترک شد، درست؟ 198 است، اما از او قیمت استفاده میکنیم 198.7. خب 0.33 ضرب 298.7 کنید میشه 98.57 کیلومتر در متر. خب حالا این مومنتی اضافی که از امپکت ایجاد شد. حالا برای مومنت عمومی ترک که ما پیدا کنیم مومنت عمومی ترک لایو لود جمعی امپکت میشه یا چی شد؟ یعنی مومنت مجموعی دیزاین ترک که خود مومنت لایو لود جمع امپکتش است 298.7 جمع امپکت هم مومنتی که از نظر امپکت از لحاظ امپکت ایجاد میشه 98.57 که در کل جمع کنیم میشه 197.3 کیلومتر در متر. خب شد مومنت مجموعی دیزاین ترک، یعنی هم مومنت نظر به وزن خودش و هم مومنت امپکتش. خب از تندم را همچنان
با روش مشابه پیدا میکنیم. ایمی لایو لود ایمپکت مساوی میشه به 33% ایمی لایو لود. 0.33 ضرب در ایمی لایو لودی ایمپکت. ببینیم که چند بود. اینجا ذکر کردم پیدا کردیم که 398.2 شد اینجا. خب قیمت میمونیم 398.2. خب ضرب کنیم میشه 131.406 کیلومتر در متر. مومنت مجموعی هم از لایو لود و هم از ایمپکت تندم 398.2 جمع 131.406 در مجموع میشه 529 کیلومتر در متر. مومنت پیدا شد و شیر هم مشابه به مومنت است. فیصدی فرق نمیکنه، تنها قیمت ها فرق. خب وی ایمپکت مساوی میشه به 0.33 ضربی وی لایو لود از دیزاین ترک است. اینجا شیر فورسی دیزاین ترک میمونه. درست ما در شیر فورس دیزاین ترک قبلا پیدا کردیم که 220.4 کیلومتر میشه. من 33% 220.4 کیلومتر 72.73 کیلو نیوتن میشه. خب شیر فورس مجموعی یعنی شیر فورس خود دیزاین ترک جمعی شیر فورسی که از اثر ایمپکت یا تأثیری سرعت موتور ایجاد میشه. در مجموع میشه 224 جمعی 72.73. VLL جمعی ایمپکت مساوی میشه به 293.1 کیلو نیوتن. از دیزاین ترک محاسبه شد. حالا برای تندم عین پروسه انجام میده. تنها اینجا فرق در کجاست؟ V لایو لود برای تندم قیمت این را از مرحله قبلی میگیریم که 209.7 بود ضرب 33% میکنیم میشه 69.7 کیلو نیوتن. خب وی لایو لود جمع ایمپکتش 209.7 جمع 69.7 که در مجموع میشه 278.9 کیلو نیوتن. این شیر عمومی است یا قوه برشی عمومی. حال برای دیزاین مومنت و قوه برشی بار لین یا لین لود. خب حال برای دیزاین مومنت و قوه برشی بار لین لود را یکجا با بزرگتر دیزاین ترک و تندم در نظر گرفته میشه. چون در اینجا مومنت ناشی از تندم زیادتر از مومنت دیزاین ترک است، بنابراین برای دیزاین مومنت ناشی از تندم استفاده میکنیم. چه رقمی؟ ما 3 کامپوننتی 43 را در نظر گرفتیم. حالا برای که بر دیزاین فاینال ما تصمیم بگیریم که کدام مومنت را استفاده کنیم، او حالت یکش همیشه لین لود است. ما شیر فورس و بندینگ مومنتی که از لین لود دریافت میکنیم ایره جمعی بزرگتری یعنی قیمت هر کدامی از این دو حالت دیگه که بزرگ بود امور مد نظر میگیریم. اگر در سطح شیر فورس و بندینگ مومنتی تندم اضافه بود او را در نظر میگیریم با لین لود جمع میکنیم و بیس مومنت یا شیر فورسی آخری برای دیزاین استفاده میکنیم، یا اگر در صورتی که دیزاین بندینگ مومنت و شیر فورسی دیزاین ترک زیادتر بود او را زیادتر از تندم بود البته او را در نظر میگیریم همراه با مومنت یا شیر فورسی لین لود و برای دیزاین فاینال استفاده میکنیم. و حالاتی هم هست که فرضاً بندینگ مومنت از دیزاین ترک زیاد است و شیر فورس از تندم. بنابراین در این حالت چیکار کنیم؟ در این حالت هم شما باید اگر در صورت دیزاین بندینگ مومنت دیزاین ترک بزرگتر از بندینگ مومنت تندم است او را در نظر بگیرید و فرض مثال شیر فورس تندم بزرگتر از شیر فورس ترک است،
اینجا با شیر فورس تندم استفاده کنید. یعنی تو نیست که شما وقتی که اگر بندینگ مومنتی دیزاین ترک زیاد بود شما هم بندینگ مومنتش بگیرین و در صورتی که شیر فورسش از شیر فورس تندم کوچکتر باشه ایره مد نظر نگیرین، ایره در نظر بگیرین، چون ما گفتیم اول مومنت زیاد است بعد شیر فورسش هم استفاده شده. تو نیست. چون چرا؟ بخاطر وقت دیزاین احتمال داره که اگر ما شیره که تکنیس است برای دیزاین ترک استفاده کنیم، چون اونجا شیر کم بوده و مومنت زیاد بوده، وقتی که تندم سرش میاد چون شیر زیاد است و از شیر ترک بنان سکشن ما فیل میشه. بنان شما مقایسه کنید هر کدامش زیاد بود، هر دو هم شیر هم مومنت به شکل مستقیم هر کدامش زیاد بود، یعنی شیر از مومنت مستقیم تصمیم بگیرید، اما قیمت بزرگ بگیرین با قیمت های لین لود یک جا جمع کنین و در دیزاین فاینال استفاده کنین. خب ما اینجا فرضاً ایمیل لایف لود مساوی میشه به ایمیل لایف لود جمع ایمپکت که ما قبلا دریافت کردیم جمع ایمی لین لود، یعنی مومنتی لین لود. حالا اینجا چون مومنتی چه تندم زیادتر از مومنتی دیزاین ترک است. ببینید مومنت تندم است 529 کیلومتر، مومنتی دیزاین ترک است 397. بنابراین کدام زیاد است؟ مومنتی تندم. ما مومنت تندم استفاده میکنیم برای دیزاین. مومنت تندم جمع مومنت لین، بنابراین 529 جمع 83 مومنت لین لود 83 شده بود قبلا محاسبه شد، در مجموع میشه 612 کیلومتر در متر. بنابراین این مومنتی مجموعی است که برای دیزاین استفاده میشه و همچنان این چیز در شیر فورس یا قوه برشی استفاده میشه. مومنت لایف لود و ایمپکت جمع وی لین لود. حالا ببینیم که کدامی از دو عنصر ماکسیمم شیر داره. ماکسیمم شیر تندم است 278.9، اما ماکسیمم شیر دیزاین ترک است 293. بنابراین اگر ما مقایسه کنیم از دیزاین ترک زیادتر است 293 است این 278. بنابراین ما این بار از دیزاین شیر از دیزاین ترک استفاده میکنیم. متوجه شدین؟ ما مومنت از تندم استفاده کردیم چون ماکسیمم بود و شیر از دیزاین ترک. یه حالتی که فعلا اتفاق افتاده. احتمالاً شما وقتی که دیزاین میکنید دیزاین دقیق شاید این چیزی نباشه، شاید شیر مومنت یکش از یک دیگهش بزرگتر باشه. بنابراین شما میتونید از یک کامپوننت هم که هر دو قیمت مومنت و شیرش از یک دیگه زیاد باشه استفاده کنید. تو نیستی که شما مومنت از یک بگیرین و چی از شیر از یک دیگر، نه، فقط قیمت ها رو مقایسه کنید هر کدامش ماکسیمم بود از همون استفاده کنید. اینجا 293.1 ماکسیمم بود استفاده کردیم. وی لین لود هم 39.29 است که قبلا محاسبه شده. در مجموع میشه وی مساوی میشه به 332.4 کیلومتر. این شیر وی یا شیر فورس یا هم قوه برشی که دریافت کردیم این قوه برشی فاینال است که برای دیزاین استفاده میکنه. خب برای این جلسه همینقدر کافی است. متبقی را در جلسه بعدی میخوانیم.